چیزت را به من نگو، چیزت را به من نده، با پنجره بخواب ای سنگ جان من روی یاد تو که یله شده بر آسمان خط میکشم. با من تراوش روزانه ایست که در نبود تو تکرار میشود. تقصیر خواب نیست، تقدیر ما تصادفی است که به هیچ نمی ارزد. گوشت روی گاز، مشروب روی میز، ما چقدر غریبه شدیم که تو تحریک نمی شوی دیگر. سیگار میکشی و تنت زیر پوش سفید توریت شناور است. هیچ چیزت را به من نگو، هیچ چیزت را به من نده لطفاً. بگذار گمان گندم نگات در ذهن لهجه‌دار من با شک به هستی عجین شود. اینجا که شعر هیچ غلطی نمی کند، من هم که مست کدام شد. ما همه چیز را در مبال خانه جا گذاشتیم. اطراف من مشتی خزنده که راه به راه پوست میاندازند و حقارتشان را با تصور تخریب ما زنده میکنند. اینجا کسی نمانده که حتی شکایتی کنند از منبع، از منبع، از منبع، از منبع. هیچ کس بزرگ نیست، هیچ چیز امیر نیست، هیچ کدام ما مهم نیستیم دیگر. تنها سکوت سطحی خاک گرفته ی حجم این کتاب هاست که زنده است. زمان دروغ میگوید، تاریخ زنده نیست. مکان توهمی است که ما در آن سکس میکنیم. چیزت را به من نگو، چیزت را به من نگو، چیزت را به من نده، چیزت را به من نده. آرام گریه کن، آرام نعره بزن، ستین سیاه تو سبز می شود، ریشه می دهد. من هم یواشکی در خواب تو راه می روم. انگار که نیستیم دیگر. آه سان فرانسیسکوی سورال من، آه پاریس بدنام شده، آه فرانکفورت نفرینی، میلان خسته، میلان تنها، کلن کلافه.
بخند بپاش بشاش بشاش و انزلی که جا گذاشتمش